مطمئنم اگه این غذای خوشمزه و خوش رنگ و لعاب رو درست کنین همه اهل خونه عاشقش میشن، به خصوص بچه ها. بریم تا با هم دیگه آموزش امروز رو ببینیم. لایک و سابسکرایب به کانال فراموشتون نشه. برای درست کردن این غذامون اول از همه یه دونه پیاز درشت داریم که به صورت خلالی خردش میکنیم. بعد از اینکه پیازمون رو به صورت خلالی خردش کردیم، داخل یه ظرفی که مخصوص فر هست پیازمون رو میریزیم. پیازتون رو کاملا کف ظرف بریزیم. این غذا هم خوشمزه هستش، هم فوق‌العاده آسون تهیه میشه. بعد از پیازمون نوبت سیب زمینی هستش که میتونین از 2 تا سیب زمینی کوچیک استفاده کنین مثل من، یا از یه دونه سیب زمینی بزرگ. سیب زمینی ها رو به صورت حلقه‌ای خرد میکنیم و روی پیازمون میچینیم. سیب زمینی هایی که حلقه‌ای خرد کردیم رو میذاریم روی پیازایی که از قبل خرد کرده بودیم. بعد از اینکه سیب زمینیمون رو حلقه خرد کردیم، حالا میایم نصف یه سینه مرغ رو به صورت نوارای باریک خردش میکنیم و بعد از اون به صورت مکعبی که درشت باشه خرد میکنیم. بعد از اینکه سینه مرغ رو به صورت مکعبی خردش کردیم، به سینه های مرغمون یکم نمک و فلفل میزنیم و با هم دیگه کاملا مخلوطش میکنیم. سینه‌های مرغ مزه‌دار شده رو هم روی موادمون ریختیم. حالا نوبت اضافه کردن سیره. من از یه سیره تازه استفاده کردم، شما میتونین سیر خشک هم استفاده کنید. سیرتون رو کاملا ریز کنین و روی موادتون بریزین. میتونین مواد اگه دوست دارین میزان سیر رو یکم زیادتر بریزین. دونه های سیر خرد شدهمون رو هم روی باقی مواد میریزیم. حالا نوبت درست کردن سس بی‌نظیر این غذامونه. اول از همه 1 پیمانه شیر پرچرب یا باتر میلک، فرقی نمیکنه. 1 پیمانه شیر پرچرب، نمک، فلفل، پودر کاری، پاپریکا و آویشن بهش اضافه میکنیم. هم بزنیم تا یکم یه دست بشه و بعد 2 تا دونه تخم مرغ رو به موادمون اضافه میکنیم. این سس شیر و تخم مرغ مزه بی‌نظیری به غذامون میده. مواد رو هم بزنین تا کاملا با هم دیگه یه دست بشن. بعد از اینکه مواد سسمون یه دست شد، کاملا روی تمام موادمون میریزیم. سعی کنید داخل این سستون شیر زیادی نریزین که باعث میشه غذاتون آب بندازه. بعد از اینکه سس شیر رو روی غذا ریختیم، حالا روش رو با فویل میپوشونیم. بعد از اینکه روی ظرفمون رو با فویل پوشوندیم میذاریمش داخل فر با درجه 200 به مدت 1 ساعت. 1 ساعت که از پخت غذامون گذشت، غذامون از داخل فر میاریم بیرون. فویل رو از روی غذامون برمیداریم و روی غذامون رو با پنیر پیتزا میپوشونیم. بعد از اینکه روی غذاتون پنیر پیتزا ریختین، میتونین از حلقه های فلفل دلمه و گوجه های گیلاسی برای روی غذاتون استفاده کنین. حتی میتونین گوجه معمولی رو به صورت حلقه‌ای خردش کنین و روی غذاتون بریزین. دوباره میذاریم داخل فر با دمای 200 به مدت نیم ساعت، این بار بدون فویل. اینم از غذای امروزمون که یه غذای متنوع و خیلی خوشمزه هستش. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این غذای عالی رو درستش کنین. این غذا که با سینه مرغ و سس شیر درست میشه بی نهایت عالی و لذیذه. مرسی که تا آخر همراه من بودین. امیدوارم که این غذای عالی رو درست کنین و از خوردن یه مزه جدید لذت ببرین. لایک و سابسکرایب به کانال فراموشتون نشه.